بابا عینی یا رمضان علی حاجی قاسمی در آبان سال 1291 در محله پاتحتار آبمنگل تهران به دنیا آمد. او 4 خواهر و 1 برادر داشت و فرزند 4م خانواده بود. آنچه که مسلمه، من هرچی دارم و فرزندانم دارم از خانمم و هرچی هستم از این را هستم. بابا عینی امسال 104 ساله شد. 104 ساله‌ای که از قدرت خارق‌العاده‌ای برخوردار است. قدرت او در عشق به خوب زندگی کردن است. عشق به فرزندانش و خانواده‌اش. عشق به کار. عشق به خدمت کردن به مردم. قدرت او در مثبت بودن، مثبت اندیشیدن و عمل کردن اوست. او عاشق زندگی است. مردی خود ساخته، خودمحور، راستگو، با پشتکار و زحمتکش. و این است داستان این پدر بزرگ. این خوب صابونه، این درسته، این صابون. این بروس ابروه. این بروس پاکن دستشوییه. این بروس سره. یه حوله است که گاهی خیس میشه میزنم اینجا خوش میشه. به همینجور هر کدوم به محاسباتی داره. بی خودی اینجا نیست. لب با لب یار خوش میشد، حالا لب با هوا و زندگی روز خوش میشه. فرق داره، اما باید به هر دو ساخت. چوشل شده از جلو 10 تا، از عقب 10 تا، هر کدوم 10 تا، 10 تا 10 تا، هر کدوم 10 تا. این پا. بعد یکی از چیزی که مهم بود برای من دوست داشتم چرخ بود. چرخ میچرخیدم طوری بود که استاد دستش خسته میشد رو ضرب. بعد همجور تو ضرب میگرفت همچه میکرد ماشاءالله خدا نگه داد. نمیشه بزنه دیگه، به زمون بودیم خدا نگه دارد. ها دوباره شروع میکرد. هشتم ششتم هفتم هشتم نهم دهتم
رو زدم رو زدم 13 و 14 15 16 17 و بردم 19 و شد 20 یک 20 دو 20 سه 20 و 4 20 5 20 و 6 20 7 20 8 20 9 20 شد 31 30 دو 33 30 از نوجوانی تا به امروز بابا عینی پس از اصلاح 1 ساعت را به ورزش تعلق می دهد. ورزش منتخب او در جوانی ورزش باستانی و سپس شنا و دوچرخه بوده. در 100 سالگی او نرمش صبحگاهی برای خود ابداع کرده که تلفیقی است از 2000 حرکت که او هر روز صبح به مدت 40 دقیقه به آن می‌پردازد. میاد من چی خیلی بد دل شده من نبود که آینه است خودمم وقتی رسیدم دم خودمم خجالت کشیدم که چرا به مردم من نگفتن تو بد را میایی برگشتم دوباره سر دارو دوباره آمدم و دوباره آینه که دیگاه کردم شرم پیدا کردم که این چی جور رفتنه از اون روز دستم کردم جیبم ورزش سنتی نکردم ورزش بیرمدی ورزنده رو کردم سوئدی و باز 6-7 ساعت با بیرمدی ورزنده ورزش کردم من جوان که بودم تو ارتش که بودم بخواستم شاه بشم خب دوست دارم شاه بشم فکر نمی‌کردم شاه شدن اینجوری نیست جوان بودم تو جوانی الله بیشتر از این نمیرسه و بعدم ببینید دوست داشتم که ارکستر اداره کنم رهبر ارکستر بشم خیلی دوست داشتم بعدم که میخوام یه آدم حسابی باشم میخوام یه کسی باشم که وجود من مثمر ثمر باشه برای همه و حالا همینطورم من اگه بتونم یه کاری برای کسی بکنم حتما بدم دوست دارم مردن حقه بی تولد حقه مردن حقه بنویسید به سنگ من بنویسید این مرد عاشق به دنیا آمده عاشقم بود من اینو دوست دارم ولی بزرگ کلی یه آدم عادی نبودم در زندگی و نیستم نخواهم بود من اصولا عاشق کارم عاشق زندگیم عاشق کسی هستم که باش کار میکنم عاشق روزم عاشق لحظاتم عاشق آن چیز که هستم که میبینم دوست دارم برام فرق نمیکنه هر چی بخواد باشه احمد شاه کاملا به خاطرمه که شهوت سلطنتی خیلی ضعیفی داشت ولی به هر حال اونها یه آدمای آذربایجانی ترک بودن تهران دنیا آمدن و در طفولیتم تو خیلی چاق بودم و غربه من رو توی یه مجموعه خاصی می‌داشت مادرم توی یه چیزی قرمز دیدش می‌داخت که بچه ها بغل نکنه پدرم تاجر بود در تاجر عمده بود در خیابان بازار سرای ری سرای روشن حجره سوم دست چپ و این حقیقتی بود که ما حتی زندگی عادیمون بسیار عالی نمیگذشت نداشتیم یعنی آقا بود پدرم ولی متمکن نبود بد نبود کارهای مختلفی که مثلا عکاسی می‌رفتم عکساش کار می‌کردم یا می‌چسبوندم و خیلی ارزون به ما بدادن چیزی
قضیه قراسی شد تا دبیرستان که تمام شد. خب برادرم با من هر دو تحصیل کردیم چون شرایط اجازه نمیداد و کار شروع کردیم. تقریبا 11-12 سالگی کار شروع کردم، کار کم میکردم تا 18 سالگی. نظافت لباس و لباس تمیز پوشیدن و درست پوشیدن شرطه. لباس پوشیدن من لباس پوشیدنم درسته تا حدودی که میتونم. مثلا فکر نکنم من 50 دست لباس دارم، نه 3-4 دست لباس تابستونی دارم، 3-4 دست زمستونی دارم، 1-2 دست بهار پاییزه دارم. جمعاً 8-9 تا بیشتر نمیشه، ولی 8-9 تا رو به موقع که میگم همه فکر میکنه که من 50 دست لباس دارم. نه اینطور نیست. درست کار تو دوران زندگی یه 7 روز یا 3 روز بیمار بودم که در بیمارستان بودم. باز روز بعدی که بیمارستان بودم سر کار. من 1-7 سال آبادان بودم، 5 سال شاید 12 سال. خیلی آبادان من سخت گذشت، طوری که اولش استخدام بودم، استخدام یک آقایی به نام کاظمی، بسیار مرد محترمی بود و من ساعت 8:30 میمدم تا 1 بعد از ظهر و مسئول دواخانه‌اش من بودم و 900 تومن رو می‌گرفتم. تا اینکه یه روزی که مادرم زنگ زد که بیا تهران و گریه میکرد، من ناراحت شدم و اومدم به کاظمی گفتم که کاظمی من باید برم تهران. گفت نه و اینجا دواخانه میدم به تو. نه دواخانه نمیگیرم. بالاخره راضی شدم که دواخانه بگیرم. گفت که پولی که داری برای من 1 سال رو نگرفت بودم 10,000 تومان و اینو باشه مای 300 تومان منم مای 300 تومان و مای 300 تومان دادم، خریدم، خودم صورت برداری کردم، خودم قیمت کردم، خودم جمع زدم، اون قبول کردم. در مورد داروخانه سلامت که بودیم، امام سلامت، من صاحب دواخانه شدم و برادرم بود، مطابق برادرم جدا شدم، رفتم تهران و برام او بود. تهران که آمدم یه کار بزرگتری گرفتم، یه خانه گرفتم، اجاره کردم. برادرم بعد از چند ماه 3-4 ماه گفت که من نمیتونم سر کار کنم، یا با هم دیگه کار کنیم. اون اومد تهران، جای من نشست. به هر حال با مسائل زیاد من جای من نشست و اونجا من رفتم آبادان که برگردم. دوستان آبادانی ما نداشتم من برگردم، تو باید باشی دواخانه نمیشه باشی. ما موندم آبادان.
من موندم دوباره زنم و بردم مقاطعان دوباره زندگی آبادان شروع کردم. در سینه خاک تنها چرایی بچه ها من بزرگترین آرزوی من بچه ها بودن به خاطر اینکه بچه های من بچه ها عادی نیستن. بچه های من که تو نوه منی درست ولی بچه ها خیلی عادی هن. بعد بچه ها خیلی فهمیده‌ای دارن، خیلی اصولی هن، خیلی سالم هن. به هیچ کدوم اینا مردم ضرر نمیزنن که بال کسی نمیخورن، چون ما کسی نخوردن اونا نمیخورن. بچه های خیلی خوب دارن. من افتخار بچه ها یه به در آمریکا بودم، من گفتی دکتر کلیمی گفت که چی داری؟ من 9 میلیارد دارم. گفتش که دلار نگفتون یه نگفتون فرانک چی گفتم هی پولای دنیا رو شما گفتم گفت چیه؟ ریال گفتم نه. گفت چیه؟ من 9 تا بچه دارم 9 میلیارد نگفتم. نتیجه عمرم اینه که من زندگی کردم، خوب زندگی کردم، آره خوب دارم. من هرچی هم دارم بچه هم تبعیض کردم، خودم هیچی ندارم. من خیلی افتخار میکنم که بچه ها بعد از من گیرشون بیاد، زندگی گیرشون بیاد که مثل من سختی نکشید. شاهکار ما، شاهکار بزرگ من درگسون ترزفی بود. ترزفی سازنده درگسون ایران برای اولی بار من بودم و باز من یه مسافرت به آمریکا کردم که در حدود 1 سال نیم طول کشید و این مسافرت بسیار سازنده بود به طوری که من درگسون از آمریکا آمدم. وقتی برگشتم به ایران فکر تأسیس یه درگ استور رو فکر کردم و باور کنید که بسیار بسیار مشکل کاری بود که در زندگی من بسیار تأثیر داشت و من توضیحی که حاصل کردم این بود که اساس و بنیانگذاری این درگ استور رو واقعاً با زحمت فراوان در کشوری که اصلا نام درگ استور رو نمیدونست و نمیفهمید من اجرا کردم. من پول نداشتم ولی بالاخره پولم برای برادرم بود، یادم پولم فرسته بودم داشتم. بالاخره یواش یواش اون آقایم که پول به من خیلی آدم خوبی بود به من کم کم بده، منم کم کم داشتم بدم، دور شد. در واقع بالاخره ساخته شد، من تحویل داد.
اصلا بالاتر این چیزی که بگم خیلی جالبه اینه که وقتی اومدم یه نامه نوشتم به وارد کننده های دارو، لابراتوار داروسازی و کلیه کسانی که وارد کننده من رو میشناختن، آبادان داروخانه سرآمد داشتم میشناختن که دکتر قاسمی کیه. این اومدم به تمام وارد کننده ها نوشتم من قرآنی هستم، آبادان داروخانه دارم که مکان و اومدم درگستان در تمشید باز کردم، پول هم ندارم، قلم قرمز کشتم زیرش که پول هم ندارم من دوا بدیم که واقعا نداشتم اگه دوا نمیدادم من به هیچ وجه موفق نبودم. خیلی خوب بود، به من دوا دادن، اینقدر دوا دادن که من دیگه جا نداشتم، با این قوسای زیاد داشتم جانم بچینم. و دواخانه شروع شد به کار. روز اولش 2357 تا 3000 مختلف قسمتی دواخانه ها روشون روزا 80 تومن بود، 70 تومن بود، 100 تومن نمیشه، 100 تومن اون روز اول. و این مبلغی که من میگم خیلی عجیب بود و اولین درگستانی که باز شد این بود و درگستان در جمشید شبانروزی شد. شبانروزی هم بعد از 6 ماه شد اونجا شد و من مدیر مسئول بودم، 6 تا مدیر مسئول دیگه داشتم و اونام دواخانه در جمشید تا 80,000 تومن فروش کرد تا بعدم آرایش رو من شروع کردم تو قصر آینه که قسمت آرایشی قصر آینه پایین بود به نام قصر آینه که اون اداره میکرد داروخانه رو، داروخانه ضرر میکرد. اینو هیچ کس نمیدونه، بچه‌های من خوب بدونن، کسانی که من میشناسم بدونن که داروخانه با این عظمت که روزی 2000 تا نسخه میپیچید ضرر میکرد. ولی اگه آرایشی قسمت آرایشی باش نبود حتما داروخانه میخوابید واقعا. و اون قسمت آرایشی کاملا سود بخش بود و رضایت بخش. من اونجا در حدود 26 نفر کارمند زن داشتم که در حدود 22 کارخانه داروسازی آرایشی من اینجا نمایندگی داشتم و بسیار بسیار خوب اداره میشد، بسیار عالی. به خصوص قسمت داروخانه که اولین داروخانه‌ای بود که لباس سفید بود، اولین داروخانه‌ای بود که قیمت نسخه رو می‌نوشت، اولین داروخانه‌ای بود که دکتر دواساز حتما بایستی که بشینه پاش امضا کنه پای نسخه رو مر کنه و بدون دواساز یا هرگز نبود. من 6 تا دکتر دواساز داشتم غیر از خودم و دخترم که ما هر دو دواساز بودیم. دخترم هم دکتر دواساز بود. این داروهای من ترکیب شده از شاید سنی من، یعنی هر کسی داشته سنی به بالا 70-80 به بالا مسلم فشار خونی پیدا میکنه، مسلم قلبش ممکنه که پیش بینی نکنه ولی یه ناراحتی‌های پیش بینی نشده داره. دواهایی که من میخورم تقویتی از داروی واقعی هست که ضرورت داره برای قلب و فشار خون و برای ناراحتی‌هایی که ممکنه وجود پیدا کنه، مثلا نقرس فلان حرفا که ممکنه وجود باشه. من دادن دکتر البته من میخورم ولی نه اینطور به طور کلی هر روز 10 تا، نه یه روز در یه دونه، بعضی هر روز یه دونه، بعضی هر روز 2 تا. ریزه خودم ریز کردم بخواهیم یکی دیگه اینا دایی دیگه ریزتر از اون یکی درست این ریزه
انرژی درمانیه، انرژی به آدم میرسه. خواهر من میگه که روزی 50 تا 100 تا سلوا مثلا میرسم، 100 تا همچین، 100 تا همچین. خواهرم مردم هم کار میکنن و من دوست دارم که بگم که من دعا کننده خیلی دارم. حالا میگی نمیمیری، چرا؟ به موقع خودش میمیرم، ولی خوب میمیرم. بابا جوان بودی ما. آره منم جوان بودم. همون شما رو میگم. آره من که بچه بودم اصلا. خیلی بچه بود. رویم رفته از پرویز، از همه بچه ها، نه اینکه راضی ترم، فعالتر در زندگی با من خیلی خوشحال بوده، خیلی با من یار بوده. بچه های دیگه من بودن، منتاش پرویز با خود من بوده، اونا با کل زندگی بودن. بعد از اینکه انقلاب شد، خب چون ما همیشه دوا بنده کافی داشتیم، در حدود 50 میلیون تومان دوا تو انبار داشتیم که پاسخگوی تمام ایران بودیم و حقیقتا تهران اون نسخی بود که از تمام ایران به وسیله ماشینای خودشون میفرستادن و ماشینای اورژانس میمدن اینجا شبانه میگرفتن و تمام تهران بود و داروخانه تخت جمشید. در حقیقت دوایی نبود که نداشته باشه. ما یک چیزی درست کرده بودیم، نوشته بودیم پشت اسکدا که کلمه نداریم وجود نداره، که واقعا اینطور بود. حتی گاهی دوا کشم میمد شهرستان ها میخریدم و میوردم به قیمت تمام شده میفروختم که نکنه ما نداشته باشیم. مثلا شکست زندگیمو یک چیز تازه‌ای میدونم به زندگی، برد میدونم نه باخت، چون منو بار میاره، میفهمه که زندگی اینا رو داره. چیزی که میشکنه چیزی که میمیره چیزی که از بین میره. زلزله وقتی بیاد زلزله است. چرا زلزله آمد نیست؟ زلزله آمد. سیل آمد. چرا آمد نیست؟ اگه نمیمد بهتر بود، نمیخریدم بهتر بود، اگه خریدم بهتر بود، اگه فروخته بودم بهتر بود، خریدم بهتر بود. اصلا من ندارم. ولی من مثلا بیشتر فرد کارمندان اینها علیه من شدیدن اول انقلاب و برای من 21 نامه نوشتن به ادارات دولتی و بندی و مجلس و که این آقا اینجوره به هر حال نوشتن. من اون نامه ها رو یه روزی یه آقایی به یکی قوت داد من که این نامه رو نوشتن علیه تو و ما چون میدونیم تو آدم خوبی هستی این نامه میدیم به تو. نامه رو دارم و به وقتی که به اون مثلا کسانی علیه من شده کردن گفتم این نامه های شماست، اونو مردن هستن که این نامه هایی که اینا نوشتن بگیم برابر 18 نامه دست منه. درگستور وقتی که انقلاب شد اشکالاتی پیدا کردیم و اشکالات دولتی پیدا کردیم و مقررات بسیار سختی بود، دوا دیگه ما نمیدادن، بسیار کم میدادن. به هر حال مورد ایراد بزرگی مؤسسه مورد ایراد مقامات قرار گرفت و مسلمه من در این موردم توفیق داشتم. ما اولین سرای دستی بزرگی هستیم در ایران که من فکر میکنم از ما بزرگتر دیگه نیست. یکی اینجا شعبه است، یکی اون داستان شمیران اون درگستور باز تخت جمشید بود اونجا که به این صورت الان تجلی کرده سرای دستیه. در صورتی که این دوتا بعد هر دو بزرگترین داروخانه های دنیا باشه و مورد احتیاجات مردم. به هر حال اینجا بدین طریق شد که من از داروسازی، از لباس داروسازی خارج شدم و گذاشتم کنار داروسازی رو. در حقیقت بعد از 50 سال که من پشت میز داروسازی کار میکردم.
من نه اون دفعه اول می‌نوشتم تمام شد. حالا به همینطورم هنوز من یک صفحه 2 صفحه 10 صفحه رو می‌نویسم یه غلط ندارم و اگر غلطی کلمه اشتباه می‌نویسم کلمه رو می‌چسبونم به یه جمله‌ای نمی‌ذارم قلم نمی‌ذارم تا به حالا من نامه قلم خورده ندارم. من معمولی نیستم ادوانم نبودم من هر جا برم رئیسم و من در هر کجا بودم در کجا برم جزو رؤسای اونجا هستم یا اصلا من همیشه حق رأی دارم بیشتر از همه برای چی نمیدونم بابا جان عزیزم من نمیدونم چیم ولی یک ماه به من نیاز داره نه اینجا شما فکر کنید به من حضور داشتی چی گفتن دیگه همه جا همینطور در هر جلسه شرکت کنم در رأس قرار میگیرم و باید باشم خب من چقدر باشم من در 100 سالگی هستم 102 سالگی هستم تا 500 سال دیگه باشم میشه شورای از کنم امنای نهر بزرگ میگون که این خیلی مهمه نهر خیلی مهمه آبیاری نهر بسیار مهمتر از خود میگونه من اداره میکنم و میگن خب تو بری کسی اداره کنه راست شما میگونی هستین از آب میگون استفاده نکنید میگونی هستین باید تشریف بیارید مرسی نفتحال بیکر بزنید بیا لیلی دوست دارم خیلی بیا لیلی باغ فرزند منه یه صحرایی بود و باغ کردم و صحرا به باغ کردن سنگو به باغ کردن خیلی اشکال داره فرض کنید که من محاسبه یه دقیقه ندارم ولی 1 میلیون اوراق بیشتر اونجا کار کرده باغ یکی از چیزهای محصولات که من به دست آوردم محصول ندارم درست امر طبیعی است ولی مثل فرزندای من باغ کم نگیرید با 34 سال من یه بچه 34 سال هست 34 سال من کار کردم من این باغ امروز که امروز باغی نبود شاید یک کوهی بود تپه‌ای بود و مشابهش اون ور هست معلومه به من پیشنهاد شد و من چون این آب رو دیدم که امکان این که این آباد بشه وجود داره دوستانم کسانم یارانم خیلی تعجب میکردن که این کوه یعنی چی برای چه خریدی این باغ نمیشه اما همطور که امروز همه میبینن باغی در خودش اوله یعنی هیچ باغی شما در این شرایط نمیبینید که این موقعیت رو برپا کرده یه چیزی دیگه است یک موقعیت دیگری داره این با طبیعت همراهه اصلا خود طبیعت من از لای طبیعت اومدم من الان لای طبیعت نشستم به خصوص که من معتقدم اون چی که معتقد بودم نوشتم تابلویی که روی همین سمبل هست نوشتم همیشه نمیشه با استفهام میشه من معتقدم که هیچ نمیشه‌ای در دنیا وجود نداره اما هر چیزی راهی داره برای راهش باید کوشید با موقعیتی که پیش میاد باید انجام کاروان رفت و امید رفت و دلم رفت عشق هست و عشق هست و عشق هست
اینا قربون صدا برم. صدا خوبه بابا جان. شما بهتر میشنم. رستم پاشا از خاتونی به نام گراسیا صحبت میکرد. هنوز اینجا بابا جانم این نظری برای فیلمبرداری از بابات میکنه، بعدا میخواد به دنیا پخش کنه. به دنیا پخش کنه به نام اسرار مردی 102 ساله. بله بله. خواب اومد. خواب اومد. خواب اومد. باید برم بخوابم. خواب اومد. خواب اومد و خواب اومد و خواب اومد. باید برم بخوابم و رفتم بخوابم. یالله. اما خوب حالا که پیری هست باید مرد نه؟ باید با پیری زندگی کرد. تا زندگی هست باید زندگی کرد. نه اینکه فکر حالا که پیر شد که ولش کن. نه بهتر بگیرش. پیر شده بگیرش نه ولش کن. معایب زیاد داریم من بکرد باش. معاصر زیاد داریم. ما چون من بکرد بزرگ شدیم. من بچه این من بکردم. کجا برم؟ کجا برم که سالی مطلب من سینگین خواهد کجا بودی کجا آمدی؟ برم تجدید عهد بکنم با اون من بکرد که من هستم من بگن نه نمیخوام باشی بگو عجب من بگه خودم مالو خودم من بیرون نمی کند من بکرد هیچ کس من از من بکرد بیرون نکنم اون من بکرد ها موقعی که خارج آدم بیرون میکنن یه تو بدی به دردی ممکن نمی کنی برو یا پولش بیاد پول خرج کن داشته باشی باش نگی برو خب چه کاریه من که خودم میمونم بیاد بسم الله الرحمن الرحیم باشه معمولا به راست میخوابم از ساعت 4 به بعد به چپ میخوابم باشه اینجوری خواب مستکرم خوابیدم من 10 دقیقه دیگه خوابم